سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. پس میریم ادامه میدیم مثنوی معنوی رو با داستان طوطی و بقال. خب با توجه به بازخوردهایی که از شما عزیزان گرفتیم، از شما دوستانی که مهمان قاب نگاهتون هستم الان، متوجه شدیم که روش تشریح داستان پادشاه و کنیزک رو پسندیدید. این که در ابتدا ما اشعار رو معنی بکنیم، یک شرح مبسوطی، نه یک شرح گذرایی ازش بدیم، برسیم از ریتم نیفتیم، داستان رو ادامه بدیم، سریعتر به انتها برسیم و در انتها بشینیم و تحلیلش بکنیم و پرده از اسرارش کنار بزنیم رو پسندیدید. بنابراین این قاعده رو حفظ میکنیم و من داستان طوطی و بقال رو هم که میخوام براتون شروع بکنم ابتدا در 3 پست میخونمش، یه تحلیل خیلی ساده و گذرایی ازش میدیم، میریم جلو، ابیات رو معنی میکنیم و در پست 4 به تحلیل دقیقش میپردازیم و پرده ها رو کنار میزنیم، چون داستان کوتاهی است اما به شدت مهمه. داستان از کجا اینقدر اهمیت پیدا میکنه؟ از اونجایی که مولانا به باد نقد میگیره یکی از پدیده های فلسفی که اتفاقا امروز خیلی باهاش سر و کار داریم و اتفاقا این نقد بیشتر دامن علما و اهل علم رو میگیره که حالا عرض میکنم براتون. این پدیده ریداکشنیزم یا فیزیکالیزم هست، تحویل گرایی، تقلیل گرایی یا عملاً فروکاستن و فروکاهیدن یک پدیده به یک پدیده بنیادین تر که حالا عرض میکنم این نقد کجا رخ میده و کجا ما رو یواش یواش ذهنمون رو میلغزونه و به فکر وامی داره. به عنوان مثال آلبرت اینشتین در تئوری نسبیت میگه جرم انرژیه. خب او رقبایی هم در تئوری نسبیت داشت، یکیشون آلفرد وایت هد بود که تقریبا قوی ترین تئوری رو مخالف او داشت و البته همه تئوریش رد نشد، اما دیگه امروز مسئله ای نیست که مطرحش بکنن، بهش نمیپردازن. حرفمون بود که بله جرم انرژیست، اما این غلطه که بگیم جرم چیزی جز انرژی نیست. اینجا این مغلطه رخ میده. یعنی ذهن ما وقتی که میگه جرم انرژیست صاف ما رو از نقطه A میرسونه به نقطه B، در صورتی که اون میاد میگه نه جرم، این غلطه بگیم جرم چیزی جز انرژی نیست، انرژی هم هست. مثال ساده تر، خب تئوریایی هست که ما میمون برهنه هستیم عملا، یعنی از همون نسل امتداد پیدا کردیم و خب این موها ریخته و برهنه شدیم عملا و یواش یواش طی قرون تبدیل به انسان شدیم. هستن میگن بله درست، ما میمون برهنه هستیم، اما غلط این موضوع که بگیم ما چیزی جز یک میمون برهنه شده نیستیم. ریزتر میشیم. شما وقتی میخواید پدیده درد رو توضیح بدید، بیولوژیست ها، نورولوژیست ها خب این رو حاصل یک رشته اتفاقات در بدن میدونن و یک تحولات شیمیایی میدونن این رو و به این نتیجه میرسونن که درد از اینجا حاکی میشه، از اینجا به وجود میاد. اما اینکه ما بگیم درد چیزی جز این نوسانات الکترونی و شیمیایی نیست، این هم موضوعی که باید بهش فکر بکنیم و این مغالطه رخ نده. اینکه ما بگیم الف ب هست فرق میکنه با اینکه بگیم الف چیزی جز ب نیست. نمیخوام خیلی پیچیدش بکنم، ادامش نمیدم به تحلیل الان و این یه مقدار رو عرض کردم خدمتون که کششی در شما ایجاد بکنه که تا انتها همراه من باشید و کل این 3-4 پست رو در کنار هم باشیم. عرض کردم در 3 پست ابتدایی شعر رو میخونم و در پست 4 یک تحلیل مفصل بهتون ارائه خواهم داد، مثل داستان پادشاه و کنیزک. اسم این داستان هم عجیب هست، داستان طوطی و بقال، و عجیبتر این که شخصیت محوری بقال نیست بلکه طوطی است. طوطی در فرهنگ اجتماعی ما به تکرار بدون فکر معروفه. ما طوطی رو استفاده نمی کنیم برای اینکه از خوش صحبتیش صحبت بکنیم، از صدای دلنشینش صحبت بکنیم. خیر، در ادبیات ما هر جا میخوایم از آواز صحبت بکنیم یا از صدای دلنشین یک کبوتر، همیشه از بلبل استفاده میکنیم.
یا از قناری استفاده میکنیم. اما طوطی برای ما شاهد مثال و به مثابه یک تکرار بدون فکره و مولانا آمدانه از طوطی در این داستان استفاده کرده، به خاطر اینکه اینجاست که بهتون عرض کرده بودم قبلا هم، اگر مولانا مثالهایی میزنه که امروز ممکنه برای شما منطقی به نظر نرسه و یه مقدار با عقلتون درست حسابی جور در نیاد با زندگی امروزی، من همیشه موکولتون میکنم و هدایتتون میکنم به گذشته. میگن در جریان باشید که مولانا در چند سده قبل داشته اینها رو میگفته و مثالهایی میآورده که ملموس باشه برای همه، مثالهایی که نقل محافل باشه، نقل محافل باشه و همه در جریانش باشن. اتفاقا این مثالی که امروز آورده و داستانی که امروز میخواد تعریف بکنه از طوطی و بقال هنوز هم که هنوزه در فرهنگ ما هست. یعنی هنوز هم ممکنه شما در مرکز شهرهای پرجمعیت، در بافت قدیمی شهرهای پرجمعیت که هستید، وارد یک مغازه میشید، پرنده یا یک طوطی رو اونجا ببینید که با مشتری خوشو هم میکنه. بنابراین در قالب یک طوطی این داستان رو آورده و قرار روایت بکنه براتون، به این دلیل که براتون ملموس باشه. و در کل زمانی که این داستان رو میخونم مجددا تاکید میکنم حواستون باشه، طوطی نماد تکرار بدون فکر هست. بریم داستان رو تحلیل بکنیم. خب در داستان پادشاه و کنیزک رسیده بودیم تا بیت 246. الان میرسیم به بیت 247 و 248. میگه بود بقالی و وی را توته‌ای، خوشنوایی سبز و گویا توته‌ای. در دکان بودی نگهبان دکان، نکته گفتی با همه سوداگران. این توته‌ای میخونم برای اینکه وزن به هم نخوره، توتیی قاعدتاً درست است. میگه در گذشتگان یک بقالی بود، یک فروشنده‌ای بود که یه توتی رو هم در مغازش داشت، توتی خوش آواز و سبز رنگی داشت که این توتی قاعدتاً طبق عرف و مردم حرف میزد و اگه کسی میومد داخل این مغازه باهاشون خوشو بش میکرد. در دکان بودی نگهبان دکان، یعنی عملاً نگهبان دکان بود علاوه بر این که صحبت میکرد. و نکته گفتی با همه سوداگران. سوداگر، ببینید ما چندین سودا داریم، سودا معانی مختلفی داره و این نکته گفتن میتونه شوخی کردن هم باشه. سوداگر به کسی میگفتن که کارش داد و ستد هست و تجارت هست. ما یه سودای دیگه به معنای آرزو داریم، میگن طرف سودای فلان چیز رو در سر میپرورون، امید و آرزوی چیزی رو داشت. یا سودا زده هم هست که به کسی میگن که مجنون و از خود بیگانه و دیوانه شده عملا. اینجا سوداگر به معنای در حقیقت تاجر هست. میگه این توتی نگهبان دکان بود، این مشتریان و این سوداگران و تجاری که می اومدن باهاشون خوشو بش میکرد. در بیت 249 و 250 میگه در خطاب آدمی ناطق بودی، در نوای توتیان حاذق بودی. جست از سوی دکان سوی گریخت، شیشه های روغن گل را بریخت. در خطاب آدمی ناطق بودی یعنی با آدمیان هم صحبت میکرد، فن خطابه داشت، نطق میتونست بکنه با آدمیان، زبون آدمیان رو بلد بود. و در نوای توتیان، در نغمه سرایی توتیان که دیگه خب خودش هم توتی بود، از هم نوعان خودش بوده، حاذق بوده، بسیار ماهر بوده. در بین این بیت و بیت بعدی که براتون خوندم 2 بیت الحاقی هم هست. در بعضی از نسخه ها هست اما در اکثر نسخه ها نیست، بنابراین شک هست که سروده خود مولانا هست یا نه. خیلی هم داستان رو خیلی دستخوش تغییر نمیکنه. من برای اینکه در همه نسخه ها نیست نمیخونم اون 2 بیت رو هم براتون، اما نقل به مضمون میکنم که در اون بیت ها چی میگه. توی اون بیت داره میگه که یه روز این صاحب دکان میره خونه برای استراحت که برگرده و توتی مواظب دکان بوده، نگهبانی رو میده دیگه. ناگهان یه گربه‌ای برای شکار یه موشی میاد داخل دکان و این توتی از ترس جانش، میرسیم به بیت 250، جست از سوی دکان سوی گریخت. از یه طرف دکان پرید به اون طرف دکان که جابجا بشه و همینطور که داشته میپریده بره اونور دکان، شیشه های روغن گل را بریخت. شیشه روغن گل بود، از گل روغن گرفته بوده بقال اونجا گذاشته بوده و این میخوره به اینا و اینا میریزه. در بیت 251 و 252 میگه از سوی خانه بیامد خواجه اش، بر دکان بنشست فارغ خواجه وش. دید پر روغن دکان و جامه چرب،
بر سرش زد گشت طوطی کل ز ضرب. از سوی خانه بیامد خواجه‌اش. میگه این خواجه، این بقال که خواجه به معنای سرور هست، به معنای بزرگتر هست. میگه این خواجه از در حقیقت خونه اومد و برگشت بیاد به دکان. بر دکان بنشست فارغ خواجه‌اش. فارغ یعنی آسوده و آسوده خیال. میگه خیلی راحت و با متانت و با بزرگی خواجه‌اش مثل یک خواجه نشست بر دکان. یهو دید چی؟ دید پر روغن دکان و جامه چرب. دید این دکانش، این مغازش پر روغن شده، این لباسش که احتمالاً روی صندلی گذاشته بوده چرب شده. بر سرش زد گشت طوطی کل ز ضرب. یهو این وضعیت رو که دید خشمگین شد و بر سر طوطی زد. یه دونه زد تو سر طوطی و از شدت این ضربه طوطی کل شد. این کل شدن یعنی هم کچل شدن و هم نطقش رو از دست داد. یعنی دیگه نمیتونه صحبت بکنه، دیگه نمیتونه آواز بخونه و با در حقیقت تجار و سوداگرانی که می اومدن داخل مغازه او خوشوبش بکنه و صحبت بکنه. در بیت 253 و 254 میگه روزکی چندی سخن کوتاه کرد. مرد بقال از ندامت آه کرد. ریش بر می کند و می گفت ای دریغ، کافتاب نعمتم شد زیر میغ. روزکی چندی سخن کوتاه کرد. میگه این طوطی بر اثر ضربه کل شده بود، کچل شده بود، نطقش رو هم از دست داد. یه چند روزی اصلا هیچی نگفت، سخن نگفت. مرد بقال از ندامت آه کرد. ندامت یعنی پشیمانی. این مرد بقال هم دید با این وضعیتی که پیش آورده زد تو سر این بنده خودمون بالا نشسته بود، داشت صحبتشو میکرد، خوشوبششو میکرد با مشتریا، الان دیگه نمیتونه صحبت بکنه. پشیمان شد و از این ندامت، از این پشیمانی آهی در دل کشید. ریش بر میکند و میگفت ای دریغ. این ریش برکندن کنایه از افسوس خوردن هست. میگه از شدت اندوه ریش بر میکند، ریششو میکند و میگفت افسوس ای دریغ، کافتاب نعمتم شد زیر میغ. میغ به معنی ابر هست. میگه این آفتاب نعمت و دولتم، این نعمتی که داشتم مثل آفتاب داشت میدرخشید، زیر ابر پنهان شد. یعنی نوا و کلام طوطی رو یک نعمت میدونست که به زوال رفت عملا. در بیت 255 و 256 میگه دست من بشکسته بودی آن زمان، چون زدم من بر سر آن خوش زبان. هدیه ها میداد هر درویش را، تا بیابد نطق مرغ خیش را. این دست من بشکسته بود، این دست شکستن ضرب المثل هست در محاوره ما هم هنوز که هنوز جا داره. وقتی یه کاری رو میکنیم که بعداً پشیمون میشیم میگیم کاش دستم شکسته بود این کار رو نمیکردم. این میگه ای کاش اون موقعی که من داشتم این طوطی خوش زبان و خوش آواز رو میزدم اونجوری، کاش دستم شکسته بود، کاش این کار رو نمیکردم. هدیه ها میداد هر درویش را. این هدیه درسته ها، هدیه نخونیدش لطفا. در محاوره هم هدیه نگیدش، غلطه. هدیه درست هست. تا بیابد نطق مرغ خیش را. میگه برای اینکه این طوطی رو به آواز و سخن برگردونه، بتونه نطقش رو دوباره باز بکنه، هدیه ها میداد هر درویش رو. هر درویش و بینوایی که میدید هدیه میداد، کار خیر میکرد، نمیدونم نذر میکرد، همین کارهایی که امروز هم رایج هست، برای اینکه اون دوباره بتونه صحبت بکنه. در بیت 257 و 258 میگه بعد 3 روز و 3 شب حیران و زار، بر دکان بنشسته بود نومیدوار. می نمودان مرغ را هر گون شگفت، تا که باشد اندر آید او بگفت. میگه بعد 3 روز و 3 شب، بعد از سپری شدن این مدت زمان، حیران و زار، این بنده خدا زار یعنی ناامید، از پا افتاده عمل. میگه این مرد بقال حیران و ناامید و گریان نشسته بود دم در دکانش. می نمودان مرغ را هر گون شگفت، یعنی هر کار شگفت‌انگیز و عجیب غریبی رو انجام میداد که شاید بلکه این طوطی رو به نطق برگردونه و به نغمه سرایی درش بیاره مجددا. این شگفت یعنی این کار شگفت‌انگیز. در بیت 259 و 260 که اتفاقا میرسیم به اصل ماجرا، میگه جولقه‌ای سر برهنه میگذشت، با سر بیمو چو پشت تاس و تشت. طوطی اندر گفت آمد در زمان، بانگ بر درویش زد که هی فلان.
جولقی سر برهنه میگذشت. جولقی به معنای درویش و بینوا هست، اما اینجا سر برهنه رو وقتی گفته داره به قلندرها اشاره میکنه. من راجع به قلندر و قلندریه این فرقه صحبت کردم قبلا، خیلی گزیده براتون. یک فرقه ای از صوفیان هستند که یک رفتار عجیب جامعه گریز و عرف گریزی داشتن که مولانا هم اتفاقا از این رفتار خوشش هم میومد. خودش قلندری نمیکرد، اما جایی در مثنوی اتفاقا نشون میده که از این رفتار اینها لذت هم میبره، چون پردل و جرأت بودن که عرف گریزی میکردن و این گونه با عرف غالب جامعه به نبرد میپرداختن در ظاهر. حالا این چی بود؟ اینا یک دلقی میپوشیدن، یک لباس بلند سبز رنگی میپوشیدن که از جنس پشم بود، پشمینه بود، از جنس مو بود و تمام موهای سر و صورت رو میتراشیدن. یعنی ریش ها رو کامل میتراشیدن، موهای سر رو میتراشیدن، بلکه هم ابروها رو هم میتراشیدن و یک چهره وحشتزایی بود برای بقیه و این شکلی در میان عموم ظاهر میشدن و بقیه از اینها فاصله میگرفتن و اینها با این روش میرفتند و این قضاوت ها رو بررسی میکردند. یعنی مردم رو در معرض قضاوت میذاشتن و وقتی ازشون فاصله میگرفتن، مردم از اینها فاصله میگرفتن، اینها به کنج عزلت خودشون میرفتن و به قلندری میپرداختن و فرقه خودشون رو داشتن عرض. این خیلی مفصل تر از اینها، من دارم خیلی سطحی عرض میکنم خدمتتون. بعدن یک غزل شاهکاری از حافظ هست، فکر میکنم اگر اشتباه نکنم شمارش رو غزل 177 دیوان حافظ هست، برسیم بهش مفصل بررسیش خواهم کرد. یک غزل فوق العاده در این زمینه داره، میگه نه هر که چهره برافروخت دلبری داند، نه هر که آینه سازد سکندری داند، هزار نکته باریک تر ز مو اینجاست، نه هر که سر بتراشد قلندری داند. بنابراین این یک داستان مفصلی است. این که عرض میکنم مولانا خوشش هم میومد از دل و جرأت اینها در تراشیدن موهای سر و صورت. ببینید اون زمان ریش یکی از ساختمان ها و 4 ستون و ساختار مردانگی به حساب می اومد. ریشو کوتاه هم نمی کردن، چه برسه به اینکه بتراشن کلن از کل از ریشه. و قاعدتا الان البته با عرض پوزش و عرض تأسف بابت این موضوع برای افغان‌های عزیز، الان هم همین قوم امارت اسلامی که چیره شدن به افغانستان هم فکر میکنم این اخیراً اخباری شنیدم مبنی بر اینکه تراشیدن ریش رو ممنوع کردن. دیگه بگذاریم. اینجا میگه جولقی سر برهنه میگذشت. یهو یه قلندر دید از دم دکون داره رد میشه سر برهنه، با سر بیموچ و پشت تاس و تشت. تاس یک ظرف مسی بود که باش آب میخوردن و این پشتش صیقلی بود، پشت تشت هم همینطور دیگه، صاف و صیقلی. میگه سرش بیمو بود، عین پشت تاس و عین پشت تشت، بدون مو، صاف و صیقلی. طوطی اندر گفت آمد در زمان، بلا فاصله به حرف افتاد. چند روز بود حرف نمیزد. این صاحب دکان، این بقال، هرچی هم نظر میکرد و هرچی هدیه میداد به درویش ها به صحبت نمیفتاد، تا اینو دید یهو لب به سخن گشود، بانگ بر درویش زد که هی فلان. یهو داد زد به سمت همین قلندره که ای فلانی. چی حالا بهش گفت؟ در بیت 261 و 262 میگه از چه ای کل با کلان آمیختی، تو مگر از شیشه روغن ریختی؟ قاعدتا الان دارید میخندید. در بیت بعدی هم همین رو میگه. میگه از قیاسش خنده آمد خلق را، کوچو خود پنداشت صاحب دلق را. از چه ای کل با کلان آمیختی، کل یعنی کچل دیگه. میگه کچل، به همون قلندر اشاره میکنه. میگه تو چرا در مسلک کچلان قرار گرفتی؟ تو چرا این شکلی شدی؟ تو چرا به این شکل در اومدی و به این راه کشیده شدی؟ کی تو رو کچل کرده؟ مگه تو هم از شیشه روغن ریختی؟ یه لحظه با خودش مقایسش کرد. یعنی یادش افتاد که روغن رو ریخت و زدن تو سرش و کچل شد. الان یکی رو دیده این خودش میگه مگه تو هم روغن ریخته بودی؟ از قیاسش خنده آمد خلق را. از این قیاس یهو خلق، اطرافیان اونجا خندهشون گرفت. کوچو خود پنداشت صاحب دلق را. صاحب دلق که عرض کردم، دلق لباس قلندرها بود دیگه، صاحب دلق هم منظورش قلندره. مردم از این که این طوطی خودش رو با اون درویش مقایسه کرد و این اتفاقی که برای خودش افتاده رو با اتفاقی که برای درویش افتاده مقایسه کرد، به خنده افتادن. این خنده افتادن هم حرف توشه ها، جدی بگیریدش. من
من تایید و تکذیب نمی‌کنم مثل همیشه. من بارها عرض کردم خدمتون، من چند روز دیگه باید بشینم همینجا در همین مقام خیام رو تفسیر بکنم براتون و دقیقاً نقطه مقابل مولانا خواهم بود، به خاطر اینکه اون موقع باید خیام رو تفسیر بکنم، چون خیام نقطه مقابل مولانا بود. حافظ رو به گونه خودش، سعدی رو به گونه خودش. و وقتی در جایگاهی هستیم که باید شعر مولانا رو تفسیر بکنیم، من تمام تلاشم بر اینه که احساسات و نظر شخصیم رو دخیل نکنم در چیزی که دارم به شما ارائه میدم. بنابراین فقط سعی میکنم تبیین بکنم که مولانا داره براتون چی میگه. این که میگه خنده آمد خلق را، صرفا برای این نیست که یک تصویر خنده‌داری رو براتون ترسیم بکنه، یعنی یک تعلیقی براتون ایجاد بکنه که اینجا لبخند به لبتون بیاد. داره هشدار میده، میگه این طرز تفکر خنده داره. یعنی وقتی این طرز تفکر، این فکر میاد پس پرده ذهنتون، میخواید اینقدر سطحی نگاه بکنید، این مایه تأسفه، مایه خنده است، مایه استهزا هست. اینکه هر گردی رو گردو ببینید. اینجا برمیگرده به همون در کلام امروزیمون سطحی نگری، دوری از عمق، و یه مقداری اگه بخوایم فلسفی تر بررسیش بکنیم برمیگرده به همون چیزی که در ابتدای پست گفتم: ریداکشنیسم، فیزیکالیسم، تقلیل گرایی، کوچیک کردن و فروکاستن یک موضوع به یک پدیده بنیادین تر و بزرگتر. این همینه. اینکه برای یک معلول، برای یک پدیده فقط یک علت در نظر بگیرید، در صورتی که یک معلول میتونه علتهای مختلفی داشته باشه. اما شما مثل این توتی، عرض کردم چرا از توتی استفاده کرده بود در ابتدا، تأکید مؤکد کردم، چون توتی نماد تکرار بیفکره. و اینجا هم همین رو میگه تو یه عمری همه اومدن و رفتن، این مثل یک توتی سخن گفتی، هرچی یاد گرفته بودی تکرار کردی، اینجا هم هرچی میبینی تکرار داری میکنی. این توتی، حالا در انتها به تحلیل که برسیم عرض خواهم کرد، این توتی نماد ماهایی است برای مولانا که مغرور به علم خودمون هستیم و علم خودمون رو اصیل میدونیم و با داشته های علمی خودمون و با تجربیاتمون تصمیم گیری میکنیم، در صورتی که فارغ از این موضوع هستیم که ما حتی از نگاه مولانا، حتی کسب علممون هم با آزمون و خطا بوده. یعنی ما آزمون و خطا میکنیم و برای معلول هایی که رخ میده علت پیدا میکنیم و بلا شک علت هایی که پیدا میکنیم علت هایی است که قبلا آزمون و خطاش کردیم، یعنی تجربه کردیم. پس علتی رو خارج از این علل نمیپذیریم، چون ما اینها رو فهمیدیم و تجربه کردیم. فارغ از این هستیم که برای یک معلول ممکنه علتی باشد که ما نمیدونیمش، هنوز بهش علم نداریم. مولانا بارها در ابیاتش، چه در مثنوی چه در دیوان شمس، به این موضوع اشاره کرد. غزلی از او هست که من خودم خیلی دوستش دارم. میگه همه نقدها شمردی، به وکیل در سپردی، بشنو از این محاسب عدد و شمار دیگر. میگه حساب کتابای روزانت که همه رو در حال شمردن و جمع کردن و مادیگرایی هستی، حالا به ایناش کاری ندارم، اینا همه رو به وکیل به جای امنم سپردیش، حالا بیا از من بشنو یه عدد و شمار دیگه، یه مدل عدد و شماره دیگه هم هست که سر ازش در نمیاری، بیا از من بشنو. یا جای دیگه گفته بودم، میگفت دل راز خود برکندم، با چیز دیگر زندم. این چیز دیگر همین چیزیست که ما تجربهش نکردیم، بنابراین پذیرفتنش هم برامون دشواره. بنابراین وقتی یک معلولی رخ میده به این علت مراجعه نمی کنیم. اینجا هم داره همین رو میگه این توتی قیاسش خنده‌دار بود. اینطور نیست که تنها دلیل کچل شدن ریختن روغن بوده باشه و ضربه‌ای که بقال به سرش زده باشه، که خیلی مهمه. در بیت 263 و 264 تبیین میکنه این صحبت رو، دیگه از قالب داستان میاد بیرون و شروع میکنه به شما همون مفاهیم غنی رو عرضه کردن که قرار بوده. من عرض کردم خدمتون، من تقریبا سطحی از تعبیرش میگذرم برای اینکه داستان از ریتم نیفته، چون این داستان مفاهیم نهفته درش از خود داستان خیلی گسترده تر و مبسوط تر هست. بنابراین من میگذرم
یک تعویل سطحی میکنم میرم جلو تا برسیم به پست 4 که قرار هست تحلیلش بکنیم. اونجا به جد موشکافیش میکنم و وارد عمق میشم، چون پشت هر کدوم از این ابیات از اینجا به بعد حرفای گسترده‌ای هست. میگه کار پاکان را قیاس از خود مگیر، گرچه ماند در نبشتن شیر و شیر. جمله عالم زین سبب گمراه شد، کم کسی ز ابدال حق آگاه شد. کار پاکان را قیاس از خود نگیر یا مگیر. اون قلندر دیدی، البته دیگه از توتیه اومده بیرون. الان این توتیه دیگه الان مایی که فقط نگاه میکنیم و نماد تکرار بی فکر بود دیگه، بدون فکر فقط تکرار میکنیم. این پدیده‌ها رو که میبینیم بدون اینکه تحلیل بکنیم، البته از دیدگاه مولانا، همینجوری ادامه میدیم و تکرارش میکنیم. میگه کار انسان‌های پاک و وارسته رو مثلا مثل اون درویش و قلندره که کاری میکنه که شما ممکنه درکش نکنی، مثل داستان قبلی، داستان پادشاه و کنیزک و اعمالی که خضر مرتکب میشد، آدم میکش، کشتی سوراخ میکرد، دیوار میساخت، اینا رو شما نگاه میکنی، اینا رو نباید با خودت مقایسه بکنی که کار پاکان را قیاس از خود مگیر، گرچه ماند در نبشتن شیر و شیر. گرچه ما یه مدل شیر رو مینویسیم، ولی خب غالبا ماهیتش متفاوته. اون شیری که مینوشیمش با اون شیر درنده‌ای که داخل جنگل هست که ماهیتش یکیه. اینجوری نیست که تو تا شیر دیدی به یکیش اشاره بکنی. خب دو معنی داره و هر پدیده ممکنه چند علت داشته باشه. اینجا مکررن برمیگرده به همون قاعده ریداکشنیسم که عرض کردم، به همین چیزی که ماها هم درگیرش هستیم. ظاهرش میشه سطحی نگاه کردن، یه ذره عمیق‌تر میشیم میگه قضاوت کردن. شما اگر نبا قضاوت بکنی، میخوای قضاوت هم بکنی که نمیتونی همین شکلی هر چیزی رو میبینی بر اساس داشته ها و تجربیات خودت قضاوتش بکنی. ممکنه شما تا الان تو جنگل نرفته باشی، هیچ علمی هم نسبت به اون شیر درنده نداشته باشی. شیر که بهت میگن یاد یا شیر آب میفتی یا این شیری که مینوشن دیگه. من عذرخواهی میکنم از عزیزانی که دارن منو با زیرنویس میبینن، میدونم درکش مشکله. 30% از عزیزانی که ما رو میبینن البته مایه افتخار من هست. فارسی زبان نیستند، یا اگر فارسی زبان هم هستن زبان انگلیسیشون بسیار قوی تر از زبان فارسیشون هست و ما رو با زیرنویس میبینن. من خیلی خیلی عذرخواهی میکنم بابت این مسئله‌ای که الان پیش اومده، چون براتون سخت میشه درکش. یک مدل شیر رو مینویسیم اما چند معنی داره. میگه جمله عالم زین سبب گمراه شد. جمله یعنی همگی، میگه همه مردم دنیا، اونایی که گمراه شدن به این دلیل گمراه شدن، کم کسی ز ابدال حق آگاه شد. ابدال خونده شده، این ابدال هم خونده شده. ابدال میشه جمع بدل، ابدال میشه اولیاء الله، نزدیکان خدا، کسانی که در حقیقت قرب دارن به خدا و نزدیک درگاهش شدن، که خب قاعدتا ابدال درست هست. در صوفیه هم هست، یک اصطلاحی در صوفیه هست، بین عرفا هم معروفه. میگه که این کم کسی از کار این انسان‌های پاک و وارسته که ممکنه با عقل ما که عملگرا و تجربه گرا هست کارها رو قیاس بکنن و اتفاقا دوچار خطا بشن. شمار اندکی هستن که حال اینها رو میفهمن، حال اولیاء الله رو میفهمن و میپسندن عملا. در بیت 265 و 266 اشاره میکنه به یک دیدگاه مذهبی که در قرآن هم اومده، نوشتم من آیاتش رو هم. میگه همسری با انبیا برداشتند، اولیا را همچو خود پنداشتند. گفته اینک ما بشر ایشان بشر، ما و ایشان بسته خوابی مخر. همسری با انبیا برداشتن. میگه این افراد قشری، این افرادی که ظاهربین هستن، همون افرادی که مثل اون توتی دلیل کچل شدن همه رو ریختن روغن و تو سری خوردن میدونن. میگه اینها همسری با انبیا برداشتند. همسری یعنی خودشون هم قد و قواره اونها دیدن، مدعی برابری با پیامبران میدونستن خودشون و اولیای خدا. اولیا را همچو خود پنداشتن. اولیای خداوند و پیامبران خداوند و اینهایی که نزدیکان خداوند بودن و در درگاه او جایی داشتن، اینها رو مانند خودشون تصور کردن. گفته اینک ما بشر ایشان بشر، یعنی اومدن گفتن که خب ما که بشریم، اینا هم که بشرن، ما انسانیم اینا هم انسانن. ما و ایشان بسته خوابیم و خر. این خور نوشته میشه یعنی خوردن، اما به واسطه در حقیقت به هم نخوردن ردیف و قافیه خر خونده میشه. این ظاهربین بودن، گفتن ما که بشریم، این اولیاء الله که شما میگین هم بشرن و هم ما و هم ایشان وابسته
خوابیدن و خوردن و این نیازهای طبیعی روزمره و نیازهای غریزی هستیم. مصرع اولش که میگه اینک ما بشر ایشان بشر، به آیه 10 سوره، فکر میکنم من اونجوری که سرچ کردم تو اینترنت، به سوره ابراهیم برمیگرده که برمیگشتن میگفتن که خب شما نیستید، به انبیا میگفتن شما نیستید بشری، چیزی نیستید جز بشری همچون ما. و مصرع دومش ما و ایشان بسته خوابیم و خر هم به آیه 7 سوره فرقان اشاره میکنه، فکر میکنم که اشاره میکنن وقتی که نمیخواستن بپذیرن میگفتن که این چه پیامبری، این چه رسولیه که مثل ما غذا میخوره، مثل ما میخوابه، مثل ما در بازار و معابر راه میره و اینجور صحبت ها. در بیت 267 و 268 ادامه میده به این مثال ها. میگه این ندانستند ایشان از عما هست فرقی در میان بی منتها. هر دو گون زنبور خوردند از محل، لیک شد زان نیش و زین دیگر عسل. این رو امی نخونید این ندانستند ایشان از عما درسته، امی نخونید، غلطه، دیدن جایی امی خوندن. عما به معنای کورگشتن هست، نابینا شدن هست. اینجا قاعدتا منظورش 2 چشم روی صورت نیست و چشم دل هست. میگه این افرادی که ظاهربین بودن به واسطه همین کوردلیشون این ندانستند ایشان از عما هست فرقی در میان بی منتها. این حقیقت رو درک نکردن که بین اونها و انبیا و اولیای الهی و اونهایی که در حقیقت نزدیک هستن به درگاه خداوند، قرب دارند و جایگاهی دارن، اینا فرقی هست بین اینا، بین آدم عادی و این انبیاء الهی. یه ذره 2 ذره هم نیست، فرق هست بی منتها. ولی چرا دیده نمیشه؟ به خاطر عما، به خاطر کوردلی. هر دو گون زنبور خوردند از محل، لیک شد زان نیش و زین دیگر عسل. میگه مثال داره میاره، میگه 2 مدل زنبور هستن، یکی زنبور معمولی، یکی زنبور عسل. هر دوشون از محل شیره تغذیه میکنن، یکی عسل تحویل میده، اون یکی نیش. اینجا داره به ظرفیت ما اشاره میکنه. سطحی ترش اگر بکنیم به ظرفیت بشر در دریافت نعمت اشاره میکنه. یه ذره عمیق ترش بکنیم به ظرفیت ما در دریافت معرفت اشاره میکنه. دید آب رو دیدید در ظرف در میاد، به شکل ظرف میشه، ظرفیت بالایی داره در این زمینه، خودش رو به شکل ظرف در میاره. داره میگه اگر سطحی بررسیش بکنیم، دیدید به بشر نعمت که میدی دیگه از یه نقطه‌ای به بعد نمیدونه چی کارش بکنه. یکی هست که این نعمت رو دریافت میکنه، همش رو صرف خودش میکنه، سطحیشو دارم عرض میکنه، و مال‌اندوزی میکنه. به یه نفر دیگه همین نعمت رو میدی، شروع میکنه کارآفرینی کردن، شروع میکنه این نعمتی که ازش برخوردار شده رو به بهترین شکل ازش استفاده میکنه. اینجاست که یه وقتا برمیخوریم به اینکه بعضیا مشکل دارن با اینکه کسی ثروتمند غنی هست. اینکه کسی که غنی هست و از این غنای مالی فقط صرفا برای خودش استفاده میکنه، مال اندوزی میکنه، که مذموم هستی چی. اما از این دید هم بهش نگاه بکنید، شخصی شما اینطور نباشید. کسی میتونه ظرفیت کسب منفعت رو داشته باشه در صورتی که این نعمتی که خدا بهش داده غنی هست از مال به عنوان مثال و از نعمت، این رو به صورت مساوی پخش بکنه، این رو تقسیمش بکنه، از این نعمت استفاده بکنه که کسان تعداد افراد بیشتری رو هم برخوردار بکنه. این که راجع به مادیات هست، این که راجع به متریال هست. مسلماً مولانا راجع به این صحبت نمیکنه. حتی در رابطه با کسب معرفت هم همینو میگه. در داستان قبلی با این بیت تموم کرد: با کریمان کارها دشوار نیست، تو مگو ما را بدان شهبار نیست. اینجا داره میگه اینها خودشون رو با انبیا و اولیای الهی و نزدیکان درگاه الهی دارن قیاس میکنن و فکر میکنن که اونها هر کاری میکنن اینا هم میتونن بکنن، یا هر کاری که اونها میکنن دلیلش رو اینها هم میدونن، مثل یک توتی فقط تکرار میکنن. اما جای دیگه بهتون گفته که تو نگو ما را بدان شهبار نیستا، با کریمان کارها دشوار نیست. پس خداوند هم محبتش رو دریغ نمیکنه از کسی، حساب و کتاب نداره، 2 تا 4 تا نمیکنه، نعمت رو فراوون گذاشته، معرفت رو هم همینطور، بسته به ظرفیت توئه. میخوای زنبور معمولی باشی؟ میخوای زنبوری باشی که این شهد شیرین رو میگیره اما نیش میزنه، یا نه ظرفیت این رو داری که یک زنبوری باشی که این شیره رو تبدیل به عسل کنی و تحویل بدی؟ در بیت 269 و 270 ادامه میده به این مثال ها. میگه هر دو گون آهو گیاه خوردند و آب،
زین یکی سرگین شد و زان مشک ناب. هر دو نی خوردند از یک آبخر، این یکی خالی و آن دیگر شکر. میگه مثال دیگه، 2 مدل آهو داریم، آهوی معمولی، آهوی ختن. هر دو اینا گیاه میخورن و آب مینوشن. هر دو گون آهو گیاه خوردند و آب، ولی حاصل یکیش میشه مدفوع، ببخشید البته، و حاصل دیگری آهوی ختن میشه مشک ناب که انقدر خوشبو هست که مفصلا راجبش صحبت کردیم. جفتشون که یه چیز تغذیه میکنن، که چرا ورودیشون یکی خروجیشون فرق. هر دو نی خوردند از یک آبخر. یه مثال دیگه، 2 تا نی داریم دیگه، نی که باهاش این مسیر تردد آب، نی معمولی و یکی هم نی شکر. هر دوشون از یک آبخر، آبخور هست، آبخر خونده میشه به خاطر اینکه مصرع دوم شکر هست و این قاعده حفظ بشه. میگه از یه محل آب میخورن، ولی یکیشون خالی از شکر، یکیشون پر از شکر. جفتشون محل تردد آبن، جفتشون هم نیه، ولی یکیشون خالی از شکر و اون یکی پر از شکر. در بیت 271 و 272 میگه 100,000 این چنین اشباه بین، فرقشان 70 سال راه بین. این خورد گردد پلیدی زو جدا، آن خورد گردد همه نور خدا. 100,000 این چنین، میگه مثال هایی مثل این که گفتیم رو مثل این 100,000 مثال دیگه پیدا میشه که میان ذات اونها فرق بسیار هست. یک فرق به طول 70 سال عمر و 70 سال راه هست. این 70 سال انتخاب کردنشان دلیل داره که در تحلیل نهایی عرض خواهم کرد خدمتتون. این مثال ها زیاده. دوباره یکی دیگه، این خورد گردد پلیدی زو جدا، یعنی یکی یک ورودی داره، یه غذا میخوره و بزرگ میشه و از او پلیدی جدا میشه، نه که جدا میشه یعنی سوا میشه، یعنی از او پلیدی ساطع میشه، پلیدی تولید میکنه. کسی دیگری همین غذا رو میخوره و همین طعام، نه صرفا غذای متریالی رو عرض نمیکنم، این طعام مادی و معنوی که دنیا به انسان میده، میگه یکی از این طعام استفاده میکنه، پلیدی ساطع میکنه و رشد میده، یکی دیگه هم همین رو استفاده میکنه، میشه همه نور خدا، یک پارچه نور الهی میشه. شما اصلا خیلی چیز پیچیده‌ای هم نیست، شما کافی در یک خونه چند تا بچه باشن، اینا محصول یک کارخونه هستن، یک مدل تربیت شدن، یک ژن دارن، یک مدل دی ان ای روی اینها تأثیر گذاشته، اما ممکنه بر اساس تفکر یا عدم تفکر رفتار جداگونه‌ای پیدا بکنن. یعنی اینقدر گسترده است، اگه میگه فرقشان 70 سال راهه و هزاران هزار از این مثال ها هست، برای که ماها ممکنه توی یک خونه و در یک خانواده با هم نظرات ضد و نقیض با اختلاف فاحش 180 درجه داشته باشیم و هر دو یک مدل تغذیه داریم، هر دو یک پدر و مادر داریم و نتیجه این تعلیم و تربیت و این رشد و نمو و بالندگی ممکنه به نقاطی برسه که 180 درجه با هم اختلاف زاویه دارن. بنابراین بی‌دلیل نمیگه که این مثال‌های نقض بسیاره. تا بیت 272 رفتیم، به نظرم تا اینجا کافیه. همراه من باید باشید تا پست‌های بعدی هم. بریم برگردیم صحبت‌های آخرام عرض کنم. خب ممنون از اینکه این پست رو هم همراه من بودید، همراه من باشید. داستان رو فکر می‌کنم متوجه شدید که یه کوچولو داستان رو مولانا گفت، زد کنار داستان رو، شیرجه زد داخل عمقش، برای اینکه سریع برسوندتون به مفاهیمی که نیاز هست که عرض کردم. تو 4 پست میبندیمش. پست 4 تحلیل نهایی هست و من خیلی سریع میرسونم دستتون رو. الان تا 1 دسامبر فعلا با 2 پست در هفته میریم جلو. از 1 دسامبر تا انتهای دسامبر و امیدوارم بتونیم همینجوری ادامه بدیم، با 3 پست در هفته رگباری پست میذاریم براتون که زودتر به نتیجه برسیم و شما هم غرق لذت بشید اگر از این محتوا لذت میبرید. پس اگر هم لذت میبرید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفا همین کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید. اگر حمایتی بیش از این میخواستید از ما بکنید که حقیقتا به ما خیلی کمک میکنه در تسریع امورمون و اینکه بتونیم قدرتمندتر جلو بریم، میتونید از دکمه جوین استفاده بکنید و ممبر مجموعه پرژن پوئتری بشید. و اگر بقیه شبکه‌های اجتماعی رو فالو نکردید،
که لیستش رو همیشه بچه‌ها این کنار براتون میذارن و همینطور لینکش رو در دیسکریپشن که میتونید با یک کلیک بهشون بپیوندید که ما کمک میکنه در دسترستون هست. مانعی نیست، مخصوصا اینستاگراممون حتما جوین بشید، فالوش بکنید و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری دارید که باز هم مجددا بسیار به ما کمک خواهد کرد، اگر در داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید. همیاریتون رو به دست ما برسونید، قدرتمندتر میکنه ما رو و همینطور باعث افزایش روز به روز کیفیت ما هم خواهد شد تا بتونیم چیزی رو تولید بکنیم که در شأن دیدگان شما باشه. پست‌های بعدی هم میبینمتون، جایی نرید. فعلا